जैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भय आ गया। दुनिया में क्या बाकी रहा, क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। सुन साइया چشم الان. نیوشا، بله. همه مهمونا اومدن. برو ببین هوری آماده شده یا نه. چشم خاله، الان میرم. هوری؟ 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 یعنی کجا رفته؟ هوری، کجا رفته بودی؟ قبل از مامان بابات داشتم سکته می کردم. من رفتم بگم یکی شالمو درست کنه. فکر کردم که... چی شده نیوشا؟ چی شدی؟ خیلی ممنون هوری. امروز هم هوای مامان و باباتو داشتی، هم هوای منو. هر اتفاقی که افتاده همش یه فریب بوده هوری، که نه گناهی داره و نه هیچ ثوابی. حساب کتابی وجود نداره. در واقع این تو بودی که فریبت دادن. برای همین به جای احساس گناه باید به خودت افتخار کنی، چون که تو داری عزت و آبروی مامان باباتو حفظ میکنی. تو داری بهشون بزرگترین آرامش زندگیشونو میدی. داری اونا رو به آرزوشون میرسونی. دیگه گریه و زاری کافیه. فقط باید بخندی. درست همونطوری که وقتی مامان بابات میبیننت خوشحال میشن و میخندن.